حاضرین گرامی، بار دیگر سلام به هر یک شما. امروز باعث خرسندی ما و شما است که در اساس دستور سپرشوی اساسدار سن وحدت ملی پیشروی ملت پرزیدنت جمهوری اسلامی محترم امامعلی رحمان آزمون‌ها در جمهوری شده گذشته شده است. از آن جمله از آنچه چی در دوره آزمون‌های جمهوری از ناحیه ما فرزندان ما و شما رفته شروع کردن و امروز باعث خرسندی ما و شما است که سازوار جایگاه نمایان یک دختر صنفی 8 سازوار جای اول از آزمون‌های فنی صاحب مدال طلا در جمهوری و دیگران در آزمون‌های فنی جایگاه سوم اشغال نمودند سازوار مدال برنجی شدند. این باعث فخر ما و شما است. در برابر این محکومات جلوی حکومت دولتی ناحیه بلجان از نام رئیس ناحیه بلجان با اینها کمک‌های مالی رسانده شد. هم با استادان اینها که برای تعلیم و تربیت اینها سهمی بزرگ داشتند آنها هم کمک‌های مالی و سپاسنامه رئیس ناحیه بلجان دفاع کرده شد. این روز با پدر و مادران آنها میnnتداری بیان میکنم که چنین فرزندان رو تربیت کردند. فخر یک ناحیه ما نیو، فخر یک مقام نیو، فخر تمام جمهوری است. ما فخر میکنیم که آینده ما توانستیم جوانان رو به تربیت رسانیم که سازندگان آنها وطن باشند، آبروی آنها ملت باشند و هیچ وقت شما فرزندان عزیز آنها دیار زیبا منظر بلجان فراموش نکنید. در کجایی که باشد رفته تحصیل کنید، خانه باز بیاین آنها وطن اجدادی ما آباد میکنیم در اینجایی و هر یک شما موفقیت‌های نو با نو آرزومند هستند. بگذار که دستاوردها بالای دستاوردها شود ما با شما فخر میکنیم. سلامت باشید. فرهنگ خانه است که خشم واسه تفکیک کنه و خشم های بازون جد تظاهر کردن به جای اول در دور جمهوری المپیاد افغانی حقوق تظاهر گردانده شد. مبارک باشد. غذای پدر و مادران با همین مضمون با خواجه‌زاده مدینه خوانده است که در همین بیمنیت دولتی افغانی حقوق تعلیم رقم یک اسپانی زبان و ادبیات فرزند وقتی نامبردار پدر و مادر باشد. باز سطح دانششان ترک کنن و در دانشگاه و رفته دانشگاه رو به سر بلند ختم کرده اومده در همین ناحیه بخیر
من میرزا شهزاده فرهناز خواننده صنف 8 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 8 ناحیه بلجبان میباشم. من در المپیادای فنی میانی مکتبچگان از فن حقوق اشتراک نموده در سطح جمهوری سزاوار جای اول گردیدم. من از این دستاوردم خیلی خرسند میباشم و میانه‌داری خود را به اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری پاکستان محترم امام علی رحمان بیان می‌نمایم که برای ما چنین شرایط را برای نورسان فراهم می‌آورد. اسلامزاده حسینیه خواننده صنف نهم مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 1 ناحیه بلجبان سزاوار جای سوم در آزمون جمهوری المپیاد از فن زبان ادبیات تاجیک سزاوار گردیدم. این همه سعی و کوشش معلمه عزیزم میرزای ورخشانه می باشد. من میانه‌داری به واسطه خود را به اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان میرسانم که برای ما خوانندگان چنین آزمون‌ها را تشکیل می‌دهند. ما کوشش به خرج می‌دهیم که در چنین آزمون‌ها رفته سزاوار جای نمایان گردیم. من خواجه‌زاده مدینه خواننده صنف دهم گیمنازیای دولتی به نام اتمانه سنگ ناحیه بلجبان هستم. میانه‌داری خویش را به اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان میرسانم که برای ما نورسان و جوانان چنین آزمون‌ها را فراهم آوردند و ما رفته اشتراک نموده دانش خویش را صیقل می‌دهیم. من در المپیادای فنی از فن حقوق در جمهوری اشتراک نموده در جمهوری میان خوانندگان سزاوار جای سوم گردیدم. من سفر فهم‌الله خواننده صنف نهم مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 35 اشتراک کننده آزمون از فن زبان ادبیات در دور جمهوری سزاوار جای سوم گشتم و میانه‌داری خود را به پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان میرسانم که برای ما جوانان چنین شرایط مهیا کردند که ما به چنین دستاوردهای بزرگ نایل گشتیم.